صبح بخیر گوروها بھی قسمت دیگری خوش آمدید امیدوارم روز زیبایی داشته باشید. انویدیا دی روز 4% رشد داشت که واقعا زیباست. دی شب گوگل 1% افزایش داشت، افزایش چشمگیر. انویدیا اکنون 26% افزایش یافته از زمانی که چند هفته پیش آن را خریدیم. حدود 3 هفته 4 هفته پیش آن را خریدیم و در یک ماه 26% افزایش یافته است. ما میخواهیم وارد بازی انویدیا شویم. میخواهم وارد حوزه بازگشت بیت کوین و اتریوم شوم. امروز انویدیا و بیت کوین را انتخاب میکنم. دکمه اشتراک را بزنید، دکمه را بخشید، انگشت شست را بالا ببرید و زنگ را روشن کنید. اگر از من بازاریابان بزرگ شبکه های اجتماعی و خودتان پول در بیاورید، پیام های صلح را منتقل کنید، از طبیعت، درختان و حیوانات محافظت کنید و سرمایه تان را افزایش دهید، از سرمایه تان محافظت کنید. قانون شماره 1 از وارن بافت، پول از دست نده. قانون شماره 2 توسط وارن بافت، قانون شماره 1 را فراموش نکنید. حالا بیایید بخش فنی بیت کوین بپردازیم. ما وارد بخش فنی میشویم و میتوانید ببینید که انویدیا امروز 4% رشد کرده که بسیار زیباست. گوگل 1.8%، تسلا 0.6%، بقیه اپل 1.2% کاهش، بیت کوین 2% کاهش، اتریوم 3% افت، انویدیا تا 4% و اگر خریدهای من را دنبال کرده باشید ما در کف انویدیا خرید میکردیم. حتی آخرین خریدی که داشتم هم 2 آوریل بود. از 2 آوریل اکنون 26% افزایش یافته است. این را اینجا در اکس منتشر کردم. می توانید من را در اکس دنبال کنید. 193 دنبال کننده دارم و می توانید اینجا انویدیا را ببینید که امروز 4% به علاوه 26% از خرید پایین‌تر است. در دوم چهارم بیشتر انویدیا خریدم و حالا 26% افزایش نسبت به آن است. اگر $1 میلیون می‌ذاشتی $250,000 در می‌آوردی. اگر $10,000 می‌گذاشتی $2,500 در می‌آوردی. اگر $100,000 می‌گذاشتی $25,000 در می‌آوردی. اگر $1 میلیارد می‌گذاشتی $250 میلیارد به دست می‌آوردی. اگر شما ایلان ماسک بودید و $10 میلیارد سرمایه گذاری می‌کردید 2.5 میلیارد درآمد داشتید. اگر شما ایلان ماسک بودید و $100 میلیارد سرمایه گذاری می‌کردید 25 میلیارد به دست می‌آوردید. متوجه منظورم شدید. این قدرت سهام است و به همین دلیل من آن را آموزش می‌دهم. در هفتگی راه می‌افتیم. این رکورد جدیدی برای انویدیا است که فوق العاده است و پرچمگاوی که همان دربارو اش صحبت می‌کردم حالا شروع به ظاهر شدن کرده است. این کار سر و شانه ها را بی اعتبار کرد و حالا یک میله و پرچمگاوی داریم. من نمی توانم پرچمگاوی را این طور مطرح کنم. هدف این پرچمگاوی 200 خواهد بود. رکورد جدیدی برای انویدیا ثبت شده است. تبریک به همو کسانی که با من خرید میکنند. اگر آن را در کمین تعرفوهای آوریل با من خرید هو اید. حالا زمان کف تعرفوهای آوریل به انویدیا رسیده هو ایم. سال گذشته دقیقا 1 سال پیش اکنون 144% افزایش یافته ایم و فقط همین نیست. ما در اکتبر فروختیم، دسامبر فروختیم و سپس دی را خریدیم. ما آن را ترکیب کرده ایم. آن 140 به علاوه 26% که زیباست. جایی که من خرید را تعیین میکنم این است که 140 اکنون حمایت قوی ایجاد کرده و اگر این حمایت خارج شد حمایت جدیدی در 144 شروع به شکل گیری میکند. نسبت پی روی انویدیا هنوز عالی است. نسبت طلای توسط وارن بافت 20 برابر است. اکنون نسبت طلای 42 برابر شده و ما درآمدشان واقعا باورن کردنی است. $215 میلیارد درآمد، $120 میلیارد سود. سال قبل 130 میلیارد $، 72 میلیارد سود. پس شرکت در حال رشد بسیار سریع است که عالی است. بیایید به بیت کوین بپردازیم. $77,000 عقب نشینی بیت کوین در نمودارهای هفتگی ربات شاخص بیت کوین همچنان یک خریدار است. یک فروش به قیمت $126,000 انجام داد و اینجا هم خرید انجام داد و خیلی به ندرت خرید انجام میدهد. در هفتگی از فروش بیش از حد به سمت بالا حرکت میکنیم. خبر این که بیت کوین به بن بست خورد، جریان حرکت. در نهایت کمی حرکت در ذخیره استراتژیک بیت کوین. آنها اعلامیه بزرگ را درباره ذخیره استراتژیک بزرگ ترامپ در هفته های آینده اعلام کردند. ببینیم این روز چطور پیش میرود. همان طور که گفتم آنها سعی میکنند با پمپاج بیت کوین و بازارهایی که مثل رئیس جمهوری وارد انتخابات میان دوره و ایمیشون انتخابات را تحت تأثیر قرار دهند. اگر انتخابات را ببرند بازارها سقوط میکنند و این به آنها فرصت میدهد بازارها را آرام کنند. بعد وارد انتخابات میان دوره و ایمیشون بازارها را بالا میبرند و مردم به آنها رأی میدهند که به نوعی استراتژی هوشمندانه ای است. هر روز این کار بیش از حد است. می توانید ببینید که هلند در مقاومت بیت کوین است و دقیقا به خاطر مقاومت رد شده است. اگر ویدیوهای من را دنبال کرده باشید می دانید که همه چند بار این خط را حتی 1 هفته یا 2 هفته پیش کشیده ایم و این خط دقیقا همان خط را دیده و مقاومت را دیده است.
به همين دليل تحليل تكنيكال فوق العادة است. خريداران من بقيمة هاي 73 70,000 59,000 دولار هستند من سفارش خرید و لهداد عام من هنوز در کار خودم در بایبیت هستم. معامله من 37,000 روی بیت کوین است. معامله من هنوز 300 دلار سود دارد. سود آن تقریبا 6,000 بود و ما 300 دلار را کاهش داد. معامله تریوم من کمی منفی است. خرید های بعدی من روی بیت کوین با 70 سفارش لد شده رو به پایین است و در اتریوم 2100 تا 2000 سفارش لد شده رو به پایین است. ببینیم این موضوع در این خریدها چه تأثیری دارد که در گروه معامله گران دست نخبه بسیار زیباست. درمیان معامله گران نخبه به علاوه هوش مصنوعی 178 عضو وجود دارد. اگر این گروه به 250 عضو برسد من کسی را انتخاب می کنم که آیفون برنده شد ببخشید مکبوک ایرز VX. مفکیت روی انویدیا لانگ از جیمینای 3.1 8% سود ورودی 124 टेक प्रॉफिट 212 मुफ्की दर एनवीडिया लॉन्ग इस चैट जीपीटी 5.4 भी अलावा 8% वरूदी 106 टेक प्रॉफिट 212 गेमिनाई 3 रवि बीट कोइन वार्ड खरीद शद उम्मीदवानी बबीनीत का एनवीडिया दर जेमिनी 3.8 वार्ड खरीद शद इस कारबरती 179 का दीरोज बेशतरीन हजम रदाश्त बा हजम मामलात 19,000 दिलारी दर सदर जदवल इम्तियाजात بود उम्मीदवानी बह आगरो हो बपियोंदीद हम लेना खादर पाइन जेर वीडियो खरीद बीत 6 जायजा 30 के करार दारंद दर तबादुल असली मनज VX बा जायजा 200 दिलारी KYC 3 इस्तिफादों में कन्नम ओबी आन तलग्राम में पियोंदम ओबी आन एलियत में पियोंदम तलग्राफ मामलो ग्रान लैंक हाइचत GPT 5.4 आन हा नुस्खो 5.4 را منتشر کرده اند و حالا 5.5 را وارد کلاش آف AI ها کرده اند پس GPT 5.5 هم قرار است معاملات خود را به اشتراک بگذارد که فوق العاده است و وقتی این گروه به آن برسد 250 عضو ما یک مکبوک ایر رایگان می دهیم که قرار است بسیار زیبا باشد لپتاپ فوق العاده ای است ممنونم VX و شما می توانید نظرات دانش آموزان را در چند ماه گز شدها ببینید من چند تارا دیده یوتیوبر های مختلف برای نکات سهام و آموزش کمتر از یک ماه پیش 85% ضرر داشتم مجبورم این کار را بکنم بگو ممنونم جیمز از وقتی ویدیو هایت را دیدم نه تنها چیزهای زیادی یاد گرفتم بلکه خودم را هم افزایش دادم حساب بیش از 50% حساب کردم ممنون گورو هفتو پیش 25,000 دلار درآمد داشتم 10,000 را 35,000 تبدیل کردم و میبینی که من هزاران کامنت میتل این گرفتم و بیش از 1 میلیون دلار و 500,000 دلار درآمد داشتم که زیبا اینها به روزرسانی های من در بازار است هم نظرات شما را در ویدیو بعدی میخوانم اگر شما را هر دیکرداری کا بخوای تحلیل کنم و اگر دوباره از من پول دراوردی پیام بد صلح از طبیعت درختان و حیوانات محافظت کن و از زندگی ات لذت ببر فقط به آنچو فکر میکنی هر بار که خودت را در حال فکر کردن به چیزی که نمیخواهی اتفاق بیفتد میخواهم اتفاق بیفتد بس کن و فقط به چیزی فکر کن که میخواهی اتفاق بیفتد دوست دارم هموطان روز فوق العاده ای داشتو باشید بزن دکمه اشتراک را بزن دکمه را بزن که انگشت شست بالا میرود و زنگ را روشن میکند تبریک بزرگ برای انویدیا و می بینم فردا دوباره هم هوتون